کی مادری مرا میخرد. این داستان از توی عروسی برادری قصه میکند که در روز جشن خانه‌دار شویش انجام یافت. هنگامی که توی عروسی برپا شد، همه سرگرم شادی و سرور بودند. داماد و عروس کنار هم نشسته بودند و مادر داماد در کنار آنها نشسته بود. این هنگام عروس به گوش داماد با صدای پست گفت: به مادرت بگو از نزد ما دور شود، زیرا از او خوشم نمی آید. این برادر که مادرش را دوست می داشت و احترام او را می دانست، خیلی عملی عجیب انجام داد. به نزد بلندگویک رفت و با صدای بلند به حاضرین مجلس گفت: کی مادری مرا می خرد؟ و این را 3 بار تکرار کرد. همه حیرت زده شدند و خاموش شدند که چرا این جوان چنین می گوید. در این هنگام داماد انگشتری ازدواجی را از انگشتش بیرون کرد و گفت: من مادرم را می خرم. و برو به عروس کرد و طلاقش را اعلان کرد و مادرش را برداشته برآمده رفت. پس از چند روزی که داستان همه جا را پخش کرده بود، در آن منطقه مردی به نزد این جوان آمد و گفت: شوهر بهتر برای دخترم از تو نمی یابم. و دخترش را به نکاح او در آورد. برادران و خواهران جان، اکنون به یاد آورید که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم در مورد کسی که بیشترین حق را دارد گفته اند: اول حق مادرت را ادا کن، سپس حق مادرت را ادا کن و باز حق مادرت را ادا کن، سپس پدرت. بترسید ای کسانی که مادر خود را به خاطر همسر، دوست و یا چیز دیگر آزرده خاطر می کنید.